سلام و درود و ارادت، خیلی مخلصیم. این ویدیو رو حتما به تنهایی فقط عزیزانی که تیراندازی بلدن و عاشق شکارن انجام بدن. چند تا چیز هست، چند تا نکته خیلی مهم هست که دوست داشتم اینا رو بعد یه مدت بیام بگم و ابتداش اینه که به زودی چون دوربین هست و یه سری تجهیزات هست، یعنی یه استوری میذاری به بزرگای یه عده توهین میکنی، تو رو میگیرن میندازنت بیرون. این اصل ارتباطاته و باید مواظب ادبیات و کلام خودمون باشیم، علی خصوص شخص خودم. و یه عده جمع شدن، حالا با ترس، با هر چیزی، و دارن یه مسیری رو توی این خانواده شکار و تیراندازی و اینا میرن که همینجوری این آدما با هم جدا باشن. به اونا کار نداریم، ولی خب قطعا فرزندان 90%شون بعدن از دیدن فعالیت پدرشون شرمنده میشن. حالا بریم جدا از اون. عزیزان، خیلیاتون فرزندتون، همسرتون اصلا تا حالا تفنگ و خانواده همسرتون تفنگ نداشته، فرزندتون دائم داخل موبایل بوده. خیلیاتون این رو نادیده میگیرین و میایین تفنگ، فشنگ در اختیارش میذارین و این اشتباهه. خیلی مرگ و میرا اینجوری رخ میده، اینو خیلی رعایت کنید. دیشب پسر رفیق ما تنها جایی که تفنگ دیده داخل کالافه. دیشب با سلاح برمی‌داره داخل کمد و فشنگ میذاره، لوله مبنده، فقط خداسازی تو لوله بالا بوده و میگیره سمت مامانشو. مامان میخوام با شاتگان بزنم. ماشر میکشه، لوله پایین سوزن عمل میکنه و پدر مندازه خودش روی تفنگ که تفنگ بگیره. یعنی اگر او فشنگ مزش تو لوله پایین مزد دل و روده او مادر در می آورد، یا کار میکرد که تا آخر عمرش بدنش دچار عفونت بشه، چون ساچمه هر جور شما جراحی کنی باز هی یک تیکه اندازه یک، به قول بنده خدا گفته این تخم مرغ باز سبز میشه، باز باید بری و گوشت تر. حالا دیگه نگم عواقب بعد داره. و امروز یک سری چیزای، حالا گفتم قشر چند نفر گذاشتم کنار، امروز آمدم با، یعنی انقدر خودم وحشت کرده بودم از این اتفاق و انقدر قشنگش تعریف میکرد که آمدم بدون تفنگ، با قنداق تفنگ بره شما یک سری چیزایی بذارم، چون میبینم مخاطب خارجی ما بالا رفته، خدا رو شکر. به قول بنده خدا گفتنی علی خصوص دولت خراسان به چای افغانستان و تاجیکستان ویدیوها دارن میبینن. رفیق پیدا کردم در مورد افغانستان هم، از فشنگ و فروش فشنگ و چند تا میتونیم بخریم، چقدر شکار کنیم. شکار اصلا حد و مرز نداره، تعداد مثل ما و مثل تقریبا داخل عراقه و میتونی هر تعداد میخوای فشنگ ببری، هر تعداد میخوای شلیک کنی. اولین نکته‌ای که امروز میخوام به شما یاد بدم، تیراندازی اهداف پروازی ما وقت تفنگ مشکنه پوکر میگیریم تهوات دست ما، دارم پرواز و بشقاب و شکستن نگاه میکنم و این خیلی بره تماشاچی جذابه و خیلی هم یعنی کارمونن مشکنن، تق مره بالا، عروس سرشانش مخورت صورت داور میفته ایور، یا جلو پریدن پرون میگیره، به قول یارو قلف میکنه و بعد کم کم تنبل میشه و اجازه نمیده که اون مقدار بپرونه. حالا ویدیو خیلی زیاد دیدم امروز، ویدیوی تقریبا نزدیک 1500 تا شدم. اینا رو باید خودمون رعایت کنیم، چون یک عده‌ای دارن ما رو نگاه میکنن که ما خواه ناخواه الگوی اوناییم، یعنی از روی ما میرن کار انجام بدن. و حالا یک سری چیزا رو امروز با هم تمرین میکنم که یاد بگیریم. شلوارک پوشیدم، احتمال داره تیشرت برم در بیارم، حتما اینا لحاظ کنن که اول ویدیو گفتم با خانواده نبینه. حالا هرچند که الان ما مردم ایران یک زمان این خاطره رو بگم، ما با یک رفیق ما داشتیم از تهران میامده مازندران مرغابی و دانه انار بخوریم، از اونجا برگردیم. به چه مشهد بود و تقریبا تو
شلوغی های 1401 قبلش. آقا ما خوابیدم، قبلش این مرف چسبیده کنار مثلا 50 متری 100 متری یک ماشین، دختره سرش کنار پنجره ماشین بود، موهاش باد میزد. بعد خوابیدم، نزدیکای بابل رسیده بودم، به حساب داشتم من رفتم، یعنی وارد حوزه استفاضی مازندران شدم از روی جاده فیروزکو، دیدم این هنوز پشت همون ماشینه. گفتم امیر برار چه کار میکنی؟ هنوز به ای چسبیدی؟ گفتم هم داره سرعت چمرمه پشت ای انداختم، ولی یک چیز خواهرش فلانشر که چی زندگی همونه. گفتم برای چی؟ که موهای دختره نگاه تا باد. چند وقت بعد او هاگیر واگیر 1401 رفتم در مغازش، خانومه ویسیده بود، لباسش انقدر خدا شده یک وجب شکمش دیدم شد. دیدم اینجوریه. گفتم داداش دافار نگاه نمی‌کنی؟ حالا 2 ساعت اونجا ما طی اتوبان انداخته بودی پشت یک ماشین، ما خوش شدم بیدار شدم فکر کردم خراب شده، ماشین خراب شده. بعد الان یارو جلوت ویسیده دیگه، برچی نگاه نمی‌کنی؟ گفت اینا جو خواهر مادر ماین. خب مردم ایران به قول یارو خیلی زود آپدیت میشن و این موضوع و این خاطره گفتم که حتما بگم. حالا اگه شلوارک و به قول یارو با یه هفتیت مازندران شنا میکرد، قبلا نمیتونستی از ساحل از دریا 10 قدم بیایی ورتر باید میپوشیدی. من رفتات ویلا میامد هیچ کی هم نگاه نمیکرد. و اگه الان با رکابی حالا پوشیدم زیره ای، با رکابی میخوام قنداق کشیدن یاد بدم، وایستادن یاد بدم، گفتم این قبلش بگم. به قول بنده خدا افتادین نگین که آقا بی شخصیت نفان فلان، شوتینگ اسپورت لباسش پوشیدم که ترنج تیراندازی ما میپوشم، برم که این یاد بدم. خب پیشوی عزیز ما یه بوچی بده به بابا، یه بوچ. خب ما کاری که انجام بدم دقیق این توپ همون پوکه‌ایه که میت دست ما، موقعی بسته شدن دست و گرفتن او پوکر ما دقیقاً با همین حافظه عضلانی و عصب و عضله چکار می‌کنیم تمرین می‌کنیم، یعنی او خارج میشه و میت دست ما تقریبا مثل ایه. حالا میخوای مسیر حرکتیش نگاه کنیم، میخوای تمرین کنی. اسخواهم که ایرمه ببرنم دست آرنجم برق گرفت خورد بگی. اینها همش باور کنن اگه ویدیو پولی بشه خیلی شما استقبال میکنن، ولی عادت ندارم چیز ارزون دست ما بیه. حالا شاید چند تا ویدیویی هم لابلا یا ته داستان بره شما گذاشتم از این که تیراندازی با 2 چشم باز و تکنیک دست جلوور که الان تقریبا دیگه 90% دنیا علل خصوص اینایی که داخل فضای مجازی دارن فعالیت میکنن دارن این کار انجام بدن. خب یک کمه ببرم این رقبتر. یک نکته دیگه که خیلی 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 یعنی اساتید مجازی حالا خیلی چیزه و چون مگم مخاطب خارجی داره ما رو میبینه و ما به قول بچه‌های افغانستان میگم 90% ویدیوها رو ما دیدیم تفنگ چهره کردن یاد ندارن شما ایرانی ها، یعنی قراول رفتن یاد ندارن و واقعا وقت نگاه میکنیم مثلا جست دوستانه بگیرم شکم بودم کمره بودم جلو آقا دیگه باید در بیارم دیگه، ببخش. تیراندازی علمی شده، برای گذاشتن قنداق کنار عضله سرشانه از جلو یا دلتوئید جلویی زیر ترقوه، قسمت بالای قنداق میشینه اینجا کنار عضله سرشانه از جلو شما و زیر ترقوه. رو سرشانه بره چی نمیذاری؟ چون سرشانه عضلات اینجا هم عضله داری ولی چند عضله‌ای،
اینجا ترکیب بین دو تا عضله، یعنی یک عضله جدا یک عضله جدا، دو عضله بزرگ. و بلا فاصله بعد از چند تا شلیک عضلات شروع میکنه پمپاژ خون بالا اونجا و شما خواه نخواه یک دم بدنی مثل بدنسازی یک دم بدنی داری و باعث میشه جای قنداق عوض بشه. ته شکاری زیاد تاثیر نداره، ولی اصله که تو خواسته بشی پیاده شی داخل فضای شکار و تفنگ دستت بگیری و طرف از رفتارت بفهمه که او واو یارو پرفشناله، پرفکته، یاد داره همه چیز، از تفنگ کشیدنش، تفنگ به دست گرفتنش مشخصه. مثلا مثالش که هست میگن آقا اندازه پیکنیک 2 تا داشته بشی، از پله های ته ورشگاه آزادی بری بالا، بری ته رنج مسابقه بری. حالا باز اندازه مقال یارو مخزنای گاز چیز داشته بشی، ته فینال بتونی او شرایط کنترل کنی، بتونی کنار بقیه مسابقه بری. حالا اینا رو بذاریم کنار هستن، بپردازیم به قنداق گرفتن. ببینه نیزان ته قنداق گرفتن، بالای قنداق میه ته استخون، زیر استخون ترقوه. بزنم الان آینه رو بشکنم. خب بعدش مچسبه، یعنی یک فیلم از ته قهرمانی کشور اول که شرکت کردم پشت لباس ما بی آیدی نامبرای ایرانی داشته، امروز صادق نور افتیده، یارو لطفی احمدی میگه لطفعلی احمدی. نگاه کنید چقدر تیرانداز آماتوریه که تفنگ رو به بالا اینجوری میکنه، مبنده، بعد میاره پایین. خب ولی اونجا ته او راند یارو میگه که خیلی جالب بود که صبر آمد، شاید لطفعلی احمدی برگرده. برداشت گفت که خیلی جالبه، لطفعلی احمدی از خراسان رضوی تاپ اسکور شد اینجا. تهوران خشایار شکارچی بود، ملی پوش بود، کرمانشاهی کسی که گفتم داخل لایوا تفنگش دزدیدن و خیلی دیگه عزیزان. شما وقتی یک نواخ یک کار انجام بدی، او سیو میشه تا عصب و عضلات، تا حافظه عضلانی، تا ریز عضلات، تا دوکای عضلانی. حالا تا بحث تفنگ کشیدن، قنداق کشیدن، قنداق گذاشتی زیر ترقوت آوردی پایین اینجا. حالا من میارم برای شما. خب جام درست کنم اول زاویه، سرت بنداز پایین، تمام. 99% اساتید مجازی که لای نگیریه. پنگونی حضرت عباس داده به این بغل گردنی طرف اینجوری شده. نه، تفنگ شما وقت روش سوار میشی که چیکار کنی؟ قنداقش درست بکشی، ساچمت جای درست. اگه قرار بشه اینجوری بشه، اینجا تا 1 متر تا 15 متر به قول یارو چقدر میزنی، تا 30 متر چقدر میزنی و میبینی تو پرنده داره یا هدف داره میره، تو تا باغ علی کاکلی داری تیر میزنی. پس قنداق از بالا بین عضله سرشانه از جلو و زیر استخون ترقوه میشینه. زاویه پاهارم همیشه گفتم ته شکار که آقا ته هر هدف میخوای بزنی. حالا الان ریزش باز توضیح میدم چون ویدیوی حاج اکبر عزیز نگاه کردم، چند تا نکته بگم. ایرمه چسبونی میاری پایین، اوکی. تمام، یعنی تمام. حالا شکار بوقلمونه، شکار کفترر، شاید به قول یارو ویدیوهاش اگر کپی رایت نداشته باشه و حوصله داشته باشه حقیقتا چون سرم شلوغه برای شما دیت بذارم. حالا دست جلو که همه میارن تق تفنگ میاره بالا مزنه، پشمای به قول یارو رفیقش و فیلم بردارش ریخته. همه دنیا دارن تیراندازی علمی جلو میبرن، فقط ما داخل ایران فقط حرف میزنم. نه تنها امکانات ندارم، علمش هم ندارم، فقط حرف میزنم. یعنی تو بیشیم بگمه مثلا یارو میشینه میگه دو داشته کو بودم، بعد بقیه خواب بودن، یک آمد انگوش شکر تکونم.
بعد با کالیبر 22 شق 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 بعد رگبار بستم کو از سر صدا و فلان اینجوری شد. داداش کالیبر 22 اگه ویدیوش ببینن مردم لااقل دروغ میگی، مثل او بنده خدا دروغ نگو که رفتم کو پلنگ آمد دیدم قررش مونه گفتم پلنگ من سلاح ندارم، بعد میام گفتم چی شده، دستش بالا گرفتیم تیغ در آوردم، دستش با زیر پوشم در آوردم بستم، بعد رفت پلنگ، بعد من برگشتم صبح رفیقام مر بیدار کردن، بعد گفتم پلنگ کار داره تو، رفتم دیدم آمده یک دانه قوچ برم آورده. مردم هم عاشق این تخیلاتن البته و 10 تا دروغ هم تو دنیا هست، 9 تا 6 کارچیا مگن و طبیعیه، ولی خب دیگه خیلی دیگه به قول بنده خدا گفتنی به اصطلاح مازندرانی ها شفت مردم گیر نیارن. این صدای کالیبر 22 بعد کو خراب شد رخت، حالا کار نداره اصلا بگذاریم بندازم بیرون. این قنداق کشیدن ابروات جلو نه خودت ویسا، اگه تی رود خواستی مقول یارو اونقدر به خودت لااقل بد نکرده بودی، خودت نفروخته بشی، رود شد شرافتمندانه زندگی کنی، رود میشه تا آینه خودت نگاه کنی، به خودت نگاه کنی، به خودت نگاه کن، خط ابروات باید صاف بشه. این از این میشه قنداق کشیدن. یک چیز دیگه ای که هست، یک نکته دیگه ای که هست، آقا تفنگ میگیری یک فشنگ ساچ میزنی شاتگان 490 کیلوگرم ورزشیش فشار میاره، حالا من شکاریش نمیدونم. شما ایر میگیری وارماپ وی نستا خوش وی نستا اینجوری تر تمام، یعنی اسم نمیارم، تمام مثلا تا شروع ویدیو یک نفر تمام اینا رو نگاه میکنی هم اساتید دار، نه مثلا به قول یارو کسی آدم که بی‌ادعا بشه تو فضا مجازی به قول یارو چیز به کسی یاد ندی، چون تو یاد میدی بعدن مره مگه آقا این تفنگ کشیدن از کی یاد گرفتی؟ مثلا میگی بابات، خودتو بابات کلن منن به قول یارو یک جای دیگه ای، ذهنیت تو آدم عوض میشه. تفنگ داری میکشی از زیر جناق سینت، زیر خط سینت، تا تو به هیچ نفت و راست نگاه تا تازه خیلی بترسی الگدش اونجا میرسی به جایی که الان هستی، بعدش تیر دوم دولت بپره. این گزینه بعدی که ایرم اساتید مجازی رعایت کنم. حالا بحث امنیت که گفتم، مثلا هنوز که هنوزه به قول یارو مثلا ذهنم درگیره که یک بچه‌ای بره تو اتاق کمد باباشو باز کنه یوهی بگم مامان شاتگان کشیدن اصلا همه چی تا 100 ثانیه اتفاق افتاده و کم 200 تا ساچمه خورده بود مادر. تا یک فضای بسته ساچمه کجا میخواه بره؟ تا 5-6 متر رو مزنی، بعد از او از شبیه چلو صافی میشه طرف. حالا یک چیز دیگه داخل ویدیو دیدم که زحمت کشیده بود آقای موسوی درست کرده بود، دستگاه تراپ درست کرده بود، خیلی هم خوب بود. آقای موسوی یک فنر کوچیک باریکه که او وسط مزری پروازهای خیلی قشنگ میداد. بشقابک باید 75 متر بره، یعنی فنرش در حد شل و صفر قابل تنظیم میشه که 75 متر را بندازه، چی مستقیم چی چپ و راست. شما وقت ته مستقیمت 75 متر بره، چپ و راستت هم او کار انجام میشه، چون تک حالت همون مستقیم بذاره طرف بخیر باید سر دستگاهش کش کنه. ته ویدیو کسی که با 5 تیر داره تیر میزنه، اولا چنبر 5 تیر مگنوم به درد حتی شکار کرده، یعنی ما ایرانی ها شکار میزنیم با این تفنگای ترک خیلی هنر میکنه. این از این. بعد تفنگ میه رو به پایین. حالا جدا از این که بره بچه ها خیلی کامنت گذاشته بودن و دیدم و
و میدانم چقدر به قول یارو کادو تولد به قول بنده خدا گفتنی داری تفنگ کادو میدی دستش هست، ولی یک آدم اونجا یک ثانیه یک اشتباهی میکنه. دوست عزیزی که میخواست با 5 تیر بزنه سر دستگاه اینجا بود، بشقابک 15 متر 16 متر میامد بالا، این از اینجا بشقابک اونجا بود، تازه شروع کرد. فیلم به قول یارو بیشتر جنبه معرفی دستگاه داشت، ولی یک سری چیزا رو ببینیم اجرا کنیم، چون الان داخل یوتیوب فضای خارج از کشور خودشا ویدیوهای گذشته‌شا میان مثلا دوباره نقد میکنن، ریاکشن میره به ویدیوش که آقا مثلا اون زمان تجربه نداشتم اینجوری میکردم مثلا تا شکار بوقلمون من امسال نگاه میکردم میامو ترکی فقط ویدیوهای کار میکردن که تیر کمان به سر میخورد، اصلا بدن و نمدن و فلان اصلا تعطیل، فقط سر هی داره سطح، یعنی دیگه انقدر همه بوقلمون زدن داره سطح کار بالا میره. پس اگه میخوایم کار انجام بدیم یک کم اطلاعات راجبش کسب کنیم و به قول یارو حالا داخل ای کامیونیتی موگم امسال که فصل شکار شروع شه خیلی از شماها تا استانای شما با هم شکار میرن و ویدیو گرفته میشه و ساخته میشه با خیلی از بچه‌هایی که تا فضای مجازی ان الان در ارتباطه. خدا رو شکر فضای تفنگبادی مثل این فضایی که ما شاتگان و گلوله زنی و ایوری داریم مشکل نیست. حالا انشالله به قول یارو همون مسیر تفنگبادی رو برن وارد این فضا نشن و چون امنیتی و اینا زیاد نیست مخبر پخبری هم توش نیست. یکی دیگه آقا حالا ما آقای موسوی گفتم این دوست مگنومی ما مرم سر چاه طرف لولر گرفته تی چاه داداش بزنی خاک به سر او کفترام شد بست خاک میریزم منظورم رو سرشه بیه بالا او داره میه بالا طور میبینه و جهت مخالف تو مچرخه مره در کونشه بگی تق بزن بیفته. تفنگ کشیدن تمرین کنن، یعنی هر بارها گفتم ما تی ایران کفتر داریم، تیهو داریم، کپک داریم، بومی، حالا یک سری چیزایی رفت آمد مونن کار نداریم، یا یک سری حیوان به خاطر که پیر میشن ساچمه خوردن زخمی هن نمرن و همینجا تخم و جوجه میدن اونا نمیشن به قول یارو مال که از صفر ما مثلا فلان جا فلان چیز داشتیم. نه، ما این کفتر و تیهو و کپک داریم، هر کدوم یک سبک پروازی دارن نسبت به منطقه شا فضایش و نسبت به فصل. لوله تفنگت تو ویدیو گان هولد و آی هولد گفتم لوله تفنگت نسبت به جای قرار میدی که چی؟ علاوه خصوص شکار واقعی، شکار پیاده، لوله تفنگت جای قرار میدی که تی مسیر پرواز هدفت بشه. لوله تفنگ اینجا بشه تا تو بیاری بالا میبینی یا رفتی بالا یا چون تمرین نداره. یعنی تو نگاه کنی ویدیویی که بره آموزش بوده، من میگم 50 سال بعد من خودم بخوام آماده شم دوباره میام اون ویدیو رو نگاه میکنم، ویدیوی خودمه، نمیرم تمرین کنم. همه ما استامینیفون خورم دنبال ایم خودش بفهمه چیکار کنم و همه ما مدعی، ولی باید بهترین خودت بشی، هر روز هر ثانیه بهتر از روز قبل. ای ازی و تی بحث تیراندازی با دو چشم بازم که ساده ترین روش من خودم گفتم در و دیوار خانه قهرمانا رو دیدن. الان دیگه اون مثال میخوای بشی تیرانداز هی پر کن و بیانداز تمام شد. الان رفتن به جایی که تیراندازی علمی شده، یعنی شما علمی اگه تیراندازی رو یاد بگیری، علمی قنداق یاد داشته بشی، درست بکشی، سرت بذاری و حالات اسکوپ دوربین ته به قول یارو روی ریب صدا تا مگسک و 3 تا تیر قلق بزنی، حتی تنظیم دوربین طرف تغییر ندی. مثل تفنگبادی زمان قدیم میگرفتم مثلا اینجا میگرفتم اینجا میخورد، بعد اینجا میگرفتم به سطح خال میخورد دیگه. تی شاتگان هم همیه و پترن میگیری، هر جا رفتی شکار، هر نوع سلاح دستت بود کافیه با او 2 تا فشنگه، چون خیلی از شکارچی مثلا پدرمه خودش 2 تا ساچمه اونواره مثلا 5 و 6
بعضی هستن 3-4 مدل ساچمه هم برن دوره با این میزنم نزدیک با این میزنم، مثلا مثل چینش فشنگ ت5 تیر دیدم مثلا رفیقم فشنگ اول میذاره مثلا 6 بعد 5 4 3 خب بعدش هم میشه 3 که مثلا برم به قول یارو بتونه هی ساچمه‌شو درشتر کنه در هر فشنگ. اینها هست، اینها تجربیه، باید اینا رو به دست بیارن. ولی علما تیراندازی همیه، انداخت کشیدن درست، هماهنگی عصب و عضله بالا، آمادگی جسمانی، دامنه تنفسی بالا و بعدش پترن گیری یا همون قلق گیری. اون موقع مرد عمل میره و عمل میکنه. امسال تا چند ماه دیگه خیلی ها به قول بنده خدا گفتنی خیلی ویدیوهای خاص گرفته میشه. الان هنوز که خیلی ویدیوها هست نمیذارم تا مختص فصل بوده، حالا دیر فرستادن، دیر با هم آشنا شدن، الان بذارم ترویج به شکار میشه. باور کنن انقدر مخبر تی فضا به وجود آمده که حالا بیشترش هم میشناسن از ادبیاتش و تی صحبتاش، چون تی وامونده یوتیوب تصویر هست نمیتونی قایم میشه. یعنی مثل اینستانیه بگی میخوای بشی تیرانداز هی پر کن و بیانداز، چون اگه آهنگ دیشترگی دنگی بشه رفتم. نه، داخل یوتیوب باید بیه و باید عملی بگی. تا چیز عملی ندیدن، به چشم شما ندیدن، فشنگ پر کرده رفت زد، همون نشون نداد رفت زد، نکنن این کاره که لوله متر کرد با کسی که نمیشناسن. علل خصوص اساتید مجازی عکس مکس پایین بالا نکنن آقا، مثل عکس تفنگام و همه ممنوع داشتن سلاح و فلان ایوری بر شدم. یعنی او یکیه به مزد که فکر نمیکنم مثلا جزء به زنا بشه. این خیلی رعایت کنن. شما تیپ واتساپ عکس بفرستی باز کنه طرف، هنوز چی نشده ذخیره گالریش، حالا تو برو تایمر بذار. بعدش هم 99% با ایکس رکوردر دوستان عزیزم مخبر کار میکنه. یعنی شما در حین فعالیتش که میه کارش انجام بده، کارنامه‌ش او چیزایی که باید تحویل بده هی تیک میزنه یکی یکی. یعنی تو فکر می‌کنی عکس تایمی فرستادی طرف رو سفر رکورد کرده. اینها رو خیلی لحاظ کنن، چون شکار یک تفریحه و بعدش یک چیزیه که از قدیم الایام بوده و شکارچی خیلی قدیم روش حساب شده. ولی الان این لابلا پلش ملش هم زیاد آمدن، کار ندارم. به هر حال او کسی که ویدیو مسازه همین 4 تا نکته یاد بگیره خودش خیلیه. و به عنوان می صادق لطفی همین که پترن آوردم گفتم آقا پترن باید اینجوری بگیرن تا یک کاغذه همون برمه تا آخر یوتیوب همه بسته. ولی اینا رو خواهشان رعایت کنن. اول ایمنی، دوم ایمنی، سوم ایمنی، بعدش هم با چند تا نکته ریز با چند تا تمرین از روی علم میتونی شما با چوب چوبونی هم بدن، با تیاق پرتاب کنی بزنی، با دلول نخجیر هم میتونی بگی رو بزنی و میتونی به قول یارو بزنی، کلا بزن بشی. ولی سعی کنن به هر دلیل نکشن. واقعا میر به عنوان یک شکارچی میگم، چون نسل جدید ما عاشق کشتنه و تفنگایی که جدید دستش آمده، یعنی فرق نداره عقاب یا چلاق، همه رو میزنن. هر چیز تکون بخوره باید یک تیر به او بزنه ببینیم چی میشه. شکارچی رو نمیکشه. این یک. به هر چیز ارزش تیراندازی به قول یارو نده. میبینی با فشنگ شادگان یک دانه گنجشک میزنن بره خندش تیکه تیکه هم. چیز بزن که بتونی استفاده کنی، بتونی بعدن فردا جای اسمت آمد نگم با طرف مثلا به قول یارو آدم پلشتیه، کارنامه داشته باش. عکس نگیر میگیری خودت تنها باشون بدون کله تمام. و داخل تلگرام و داخل فضای مجازی میگن سلام من داخل یوتیوب نمیدونم فلان میکنم شما رو دنبال میکنم، 300 تا عکس با چهره نفرست. 99% شما داخل این فضای مجازی برای تمدید سلاح پروانه امسال به مشکل میخورن. 99% کسایی که عکس فرستادن بره مخبرا و خود شما هم میدنن. انشالله تن همه شما سالم بشه، رو لب شما خنده بشه، جیبا پر پول بشه
و یک روز خوب بیاد. بوس به همه شما.